وارد میشویم به برنامه زباله احکام با پای چپ و کشیدن شب کلاه بر سر. بله بله بله. بسم شیطان رجیم. سلام عرض میکنیم خدمت شما گرامیان، خوبان، بینندگان برنامه زباله احکام. بسیار بسیار از شما متشکریم که وقت میگذارید برنامه رو همراهی میکنید و مخصوصا از کسانی که سوال مطرح کردن و برنامه رو کمک میکنن. اصلا این برنامه با سوالای شما شکل میگیرد، یعنی عمدتا همون سوالای شماست که خونده میشود و در خدمتتون هستیم. خلاصه نوندونی ماست دیگه، مثل او پاسوریه که توپو برای اسپک بلند میکنه و میسازدش. خلاصه اونا ما رو در موقعیت اظهار فضل و افه دوزاری و اینا قرار میدن. چه کسانی که تماس تلفنی داشتن، اونایی که ایمیل فرستادن، اونایی که پیامک از طریق تلفن فرستادن که انبویش الان جلوی من هست. خب بشنویم یک سوال تلفنی را. حاج آقا، بعد از داستان آلماتی و شکست مذاکرات و درو قنبیلایی که جلیلی می اومد، الان وضعیت چجوری میشه؟ تو این مسیر چه کار باید بکنی؟ بله خب کلن این مسیر مذاکره الان تمام است. این در مورد این است. حالا از نظر ظاهری هم میگن به یه نتیجه رسیدن، وگرنه تأثیر منفی داره روی نیروهای نظام. اینا دیگه آرتیست بازی این تیپیه. ما اینم نفهمیده بودیم، ولی دیگه دستور اینه رو چشم ما. اما برای ما کلن تمام است. خب سوال بعدی، سوال پیامکی، نوشتن که در آستانه انتخابات مقام عظما وضعیت خوبی ندارن و سیخایی که آق محمود به ایشان میزنه اگه به میش بزنی میره با گرگ های فایو میکنه. من وضع مقام عظما رو میفهمم، چون من خودم وضع خوبی ندارم. خب دعا میکنیم انشاءالله وضع خوبی پیدا کنیم، گرچه وضع خوب همیشه در رودار بودن نیست ها. بعضیا رودار هم هستن، افه و جستشون هم خوبه، ولی وضع خوبی و وضعیت خوبی ندارن. البته در مورد مقام ولایت حرفای دیگه هم میزنن. مثلا دیگران میگن آدم نفهمیه، آدم احمقیه، خلاصه که اون ابهت ایشان کاسته شده. یه جای دستوری هم بدن دیگه کسی گوش نمیده، یعنی به حرفاشون توجه نمیکنن. گاهی وقتا هم یه حرف جدی میزنن، خیال میکنن باید مسخرهشون کنن. واقعا یه خواسته جدی دارن ها، ولی همه خیال میکنن باید باش مزاح کنن. خب اوضاع بیریختر از این حرفاه و معلومم نیست که آخر و عاقبت ایشون چی میشه و این طلسم شکسته و چطور باید بندش بزنن. بله ما هم البته مثل ایشون رسیدیم به ته خط و باید غزل خداحافظی رو بخونیم و السلام علیکم و بله.